اجازه بدین دعوت کنم از سرکار خانم سلمى بنی‌صدر و جناب آقای مهدی قشنگم بفرمایید. من همون سوال اول تعریف شما از دادهای چیست رو میخوام تکرار کنم در خدمت شما باشیم خانم سلمى بنی‌صدر. خواهش میکنم. ایشون همونجوری که گفتم از اعضای انجمن خانواده‌های قربانیان پرواز هستن. سلام به همه حضار، خیلی خوشحالم که اینجا هستم در شهر ملبورن. اول از همه میخواستم تشکر کنم از گروه ملبورن فور ایران برای تدارکات و هماهنگی این برنامه خوب. خیلی ممنون از همه زحماتتون. در مورد دادخواهی واقعا برای من سخته جواب این سوال. من شاید یکی از در موقعیت نمیخوام بگم نمیدونم بگم مثلا خوشبخت بودم یا هرچی، ولی در حال من اگر انجمن خانواده‌های پرواز نبود و اگر به هر دلیلی راه من آشنا با این در واقع بقیه خانواده ها نمیشدم، شاید هیچ وقت مفهوم این لغت رو نمیفهمیدم. من خودم چند ماهی طول کشید تا همکاریمو با انجمن شروع کردم و واقعا حتی هفته‌های اول، ماه‌های یکی دو ماه اول که زمین‌های دیگه مثلا مالی در کمیته مالی انجمن بودم، باز هم شاید مفهوم نمی‌فهمیدم. فکر کنم نقطه عطف برای من موقعی شد که انجمن پروژه در واقع گزارش انجمن رو شروع کرد، گزارش پرواز، و دوستان خب اطلاعات رو هم دوستان جمع می‌کردن، ما حالا کارهای دیگر می‌کردیم، ولی یادم که شب‌ها تا مثلا یک شب بیدار می‌شستیم برای این در واقع تهیه این گزارش. حالا بعد کاری که من می‌کردم، من فقط مطالب رو می‌خوندم، ولی اونجا بود که من از جزئیات اون شب، از ساعت‌های قبل به ساعت‌های بعد، تازه برای اولین بار بود که در واقع مطلع می‌شدم و خب اون حسم از اون شب‌ها رو نمی‌تونم خیلی بیان کنم، ولی واقعا احساس می‌کنم خیلی خوشبختم که من در موقعیت قرار گرفتم که تونستم اون اطلاعات با اون جزئیات شاید خودم دنبالش نبودم، ولی در موقعیت قرار گرفتم که بفهمم. و از اون روز همونطور که می‌کنم در فیلم گفتیم همه جان، یک به خاطر مادرم نمیتونم یک روز هم چیز دیگه ای فکر کنم. دو به خاطر مسافران همسفرانش، سه به خاطر مردم ایران، چهار به خاطر مردم دنیا واقعا سکوت کردن و تسلیم سرنوشت شدن خیانت بود و هست. و من خوشحالم که در این مسیر قرار گرفتم. فکر میکنم این دادخواهیه و هستم خوشحالم که با عزیزانی مثل حامد محمد همکاری میکنم و همراهی عزیزانی مثل شما و همه شما عزیزانی که اینجا هستیم و از یک شنبه بعد از ظهرتون گذاشتیم و این فیلم خب به هر حال سخت رو داریم تماشا میکنیم. واقعا انرژی میذارم و هستم و جلو میرم تا زمانی که بتونم. قبل از اینکه بریم اونجا من یه سوال از شما بپرسم. من میدونم که سوگواری کار آسونی نیست. میدونم که سوگواری کردن جمعیش کمی بهتر از تنهایی، ولی برامون بگین که این جمعی سوگواری کردن چه تأثیری داشت روی دادخواهی. میخوام بدونم که آیا این جمع بودن شما رو در مسیر دادخواهی ثابت قدم‌تر کرد؟ بهتون آیا ایده بیشتری داد، انگیزه بیشتری داد؟ فکر میکنین که آوردن چنین مفاهیمی به جمع کمک کننده هست یا نه؟ اگه این سوالتون درست متوجه شده باشم، این سوگواری جمعی خب حالا برای من از یه طرف الان دادخواه مادرم هستم
یعنی شاید از اول دادخواه مادرم بودم، ولی بعد از بودن در کنار خانواده های دیگه خب فکر می‌کنم دادخواه همه کشته شدن پرواز هستم. ولی واقعا بعد از کشته شدن مهسا امینی و واقعا شروع همکاری ما با همه فعالین از اون زمان، آشنا شدن با محمد، همکاری با محمد بعد از دیدن جنایتی که بر سر خانواده محمد و بقیه خانواده ها در ایران افتاد، این سوگواری رو خب یک سوگواری جمعیه، یعنی من واقعا همدرد محمدم، واقعا همدرد خانواده های آسیب دیده ایران هستم و قطعا به خاطر یعنی در کنار اونها بودن، به خاطر عزیزان اونها هم مطمئنا سعی میکنم که ادامه بدم. ممنون. محمد عزیز در خدمت شما هست. سلام عرض می‌کنم خدمت همگی. خیلی خوشحالم که کنارتون هستم. قبلش من از بچه‌ها تشکر میکنم، گروه ملبورن پرو ایران و همه بچه‌های گروه شما ممنون واقعا. و یه تشکر کایلی جان، thank you so much you are here and means a lot to us. Thank you. راستش برای حالا من به شخصه به عنوان دهه 70 تعریف دادخواهی، خب ظلم‌های جمهوری اسلامی از قبل بوده و حالا از همون سینما رکس و پشتیبان مدرسه رفاه خب بوده، ولی برای مایی که تو پروپاگاندای جمهوری اسلامی بزرگ شدیم و از همونجا اول تو مدارس خب چیزایی که تو گوشمون میکردن، خیلی این ظلم‌ها انگار برام روشن نبود تا حالا اتفاقاتی که برای اونایی که در 60 ادامه‌ای که اتفاق افتاده بود و دنبالش تا 88 و چیزی که حالا احساس میکنم حالا ماها دیدیم بشه، شاید از همون دی 96 و دیگه جوازش تو آبان 98 و خب تلاقیش با حادثه پرواز و حالا بعدش فعالیت‌هایی که انجام پرواز شروع کرد. من به شخصش اولین باره حالا خیلی بده که این همه عزیز قبلش از دست دادیم و خودم اینجوری متاسفم، ولی اونجاها حالا به خاطر فعالیت دوستان من میشنیدم و برام جالب بود تا انقلاب زن زندگی آزادی که خب بکنم مثل هممون یه جرقه خورد تو زندگی خیلی همون که برای منم به شخصه اینجوری بود که خب صدم رو گذاشتم دیگه، اومدم وسط و حالا مثل همین شما از هر کاری که فکر میکردم میشه ذره انعکاس صدای مردم ایران باشه انجام بدم و خب حالا کارهایی هم شد که طبعا تاثیرگذار بود تا اعداما که شروع شد. حالا من داستانو گفتم دیگه، وقتی خبر اعدام مجید رضا رهنورددار و محسن شکاری واسه 4 روز اومد، همینجا تو سیتی وایساده بودیم، تو سیدنی تو تاون فریاد میزدیم و قشنگ هنوز صحنه یادمه که میگفتن سهیزیم مجید رضا رهنورد. بعد به فاصله چند دقیقه تماس میگیرن، میفهمم که حالا عزیز خودم تو همون شرایط قرار داره، اتهامش. و حالا بعد اون اتفاقاتی که اون 5-6 ماه افتاد یه ذره خب برای ماها فکر کنم همیشه میشنویم ولی هیچ وقت شاید آدم فکر نکنه که برای خودش پیش میاد. این واقعا باید فکر کنم برای همه ما تو ذهنمون بمونه که تا جمهوری اسلامی هست هر جای دنیا هر کاری میکنیم در امان نیستیم و باید هممون تا جایی که میتونیم هممون زندگی خودمون رو داریم. حالا برای ما شاید اینجوری شده که همه شخصا یه سدی جلو کل چشمه که انگار نمیذاره زندگی عادی رو ببینم و از صبح که بانم میشم دقیقا چیزی که تو فیلم گفته شد و مطرح شد واقعا اصلا کارم همه چی خب رفته یه جورایی کنار و تمام فکرم اینه که خب 1 2 3 4 5 10 چی کار باید بکنم
و خیلی با اولویت ها عوض میشه. مثلا واقعا الان که دارم کار مثلا میرم سر اینترویو اینا فکر میکنم قطعا اون اهمیت داره، ولی یه ذره که فکر میکنم باز میرم نه نمیتونم این ور چیکار میتونم بکنم که تاثیرگذار بشه. این برای ماهایی که خوب زخم میخوریم واقعا پیش میاد، ولی خوبه که برای همه ما ایرانی ها هر جایی که هستیم این ذهنیت باقی بمونه که باید این مبارزه رو ادامه بدیم. ما خیلی عزیز از دست دادیم، همین 3-4 سال گذشته 3-4 هزار نفر چقدر از دست دادیم و همشون داستان پشتشون بوده، همشون واقعا تک تکشون ببینید چقدر قهرمان بودن. چند وقت پیش داستان این کار شنیدیم که چجوری شجاعانه ادامه داد و حالا من خودم که داستان مجید رو میشنوم که تا شب آخر چجوری داشته مبارزه میکرد و حالا تا قبل ادامه به گفته شاهدان داشته شعار میداده مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه‌ای میگفته. اینو به من میده که این پرچم آزادی خواهی که عزیزانمون بلند کردن ما واقعا نباید بذاریم زمین باقی بمونه و دیشب یه جایی بودیم که یه عزیزی حالا حرف خوبی زد. قطعا صبر نیازه، این صبر لازمه کارمونه، ولی قوت قلبی که حالا احتمالا ته دل همه مقامات دادخواه هست اینه که آخر این راه پیروزیه. ما قراره که به این روز برسیم. من امیدوارم تا اون روز عزیزان کمتری از دست بدیم و این کلمه دادخواهی و واژه دادخواهی رو به کل دنیا نشون بدیم که چقدر تو زندگی ما ایرانی‌ها تاثیر داشت و یکی از راههایی بود که جمهوری اسلامی رو شکست داده. ممنونم. اجازه بدین در واقع خدمتتون بسیاریم. حامد جان بیشتر برامون بگین از دادخواهیتون و قدم‌های آتی. خیلی ممنون. خب میدونین که حالا همه جوان خانواده ها هم من شخصا خب درگیر فعالیت‌های خیلی زیادی شدیم. به واقعیتش اینه که من شخصا اصلا نمیتونم کاری نکنم و از همون لحظه‌ای که این فاجعه اتفاق افتاد، خب من جزو کسایی بودم که با جمهوری اسلامی مخالف بودم. سالها قبل از اون سال 2014 خب مثلا در تهران بازجویی شده بودم برای مرگ پدر همسرم، فوت ایشون. ما رفته بودیم ایران و پاسپورتم رو گرفتم، بازجویی شدم و همون روزی که ایشون در واقع در بستر مرگ بودن من تهران داشتم با سوالات مأمور وزارت اطلاعات پاسخ میدادم و خب هر کسی از یک جایی به این نتیجه میرسه که جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست. خیلی شاید در سالهای اخیر به این نتیجه رسیدن، خیلی ها در روزهای اولی که جمهوری اسلامی رو دیدن به این نتیجه رسیدن. این پروسه یه جوریه که ابتدایی بهش میپیوندن برای اینکه به این انقلاب منجر بشه. ولی خب برای من که در واقع سعی کردم بنویسم، به زندگی خانوادگیم بپردازم، به شغلم و در عین حال خاموش نباشم در مورد وقایع ایران. خب که دلیلی که من در اون سفر نبودم خاطر این بود که سعی کردم ساکت نباشم در آبان، در اعتصاباتی که کارگران معلمان شکل میدادن و در تمام مسائل اجتماعی و سیاسی که در داخل ایران رخ میداد. و وقتی که این فاجعه رخ داد مطلقاً نمیتونستم سکوت کنم و فکر میکردم که ما باید نقش مهمی ایفا بکنیم. در این حال در تمام این سالها خب وضعیت ایران جزو مهمترین مسائلی بوده که در کنار پرونده که بسیار مهم بوده، یه جور جان ما بسته است به این پرونده. یعنی که میگم جان ما بسته است به این پرونده، این واقعیت. وقتی یه وقت میشنویم که جمهوری اسلامی میخواد بیاد مذاکره بکنه، اصلا ما در واقع هممون دچار این تنش در واقع درونی میشیم که خب چه اتفاقی میفته.
و نکنه دولت ها نکنه و خب این نگاه من رو هم خیلی عوض کرد. در کل این اعتقاد رو من غالبا دارم و همه خانوادگان که عدالت واقعی در داخل ایران رخ خواهد داد. روزی در دادگستری تهران علی خامنه‌ای و تمام این جنایتکارانی که بچه‌های مردم رو کشتن باید حاضر بشن و به سوالات مردم پاسخ بدن و باید مجازات بشن. ولی برای رسیدن به اون روز باید چی کار کرد؟ یعنی در این حال که این پرونده در بورد بین‌المللی در حال پیگیری است، ولی چه کار میشه کرد که ما در یک روزی ببینیم که در ایرانی دموکراتیک، در حکومتی سکولار، مقصرین و قاتلین مجازات میشن. در نتیجه خب در 2-3 سال اخیر به خصوص در اینا که ما مدام داشتیم ما فعالیت میکردیم و میدونستیم مردم دارن میبینن و شاهدن، ولی خب منتظر اون روزی بودیم که تعداد این کسانی که نه میگن به جمهوری اسلامی به اندازه کافی برسه و من فکر میکنم رسیده. مردم میدونن دیگه جمهوری اسلامی رو نمیخوان. فقط باید تلاش بکنیم که آن چیزی که بعد از جمهوری اسلامی اتفاق میفته یک حکومت دموکراتیک باشه، یک حکومت سکولار باشه، یک حکومتی باشه که در واقع حق تمام کسانی که حقشون ضایع شده رو تضمین میکنه. و من اگر که این روزها به هر حال در این ماه‌ها در این سال‌ها دارم تلاش میکنم، فکر کردم به اون روزی است که ما ایران رو ایرانی آزاد ببینیم و ایرانی که واقعا شایسته تمام ایرانیان در سراسر دنیاست. ممنونم ازتون. ما وعده داده بودیم که فرصت گفتگو پرسش پاسخ هم باشه در وقت محدودی که باقی مونده. میخوام به این مسئله بپردازیم. من چند تا خواهش کوچولو قبلش دارم. لطفاً دست بلند بکنیم برای طرح پرسش. میکروفون میاد خدمتتون. چشم. میکروفون میاد خدمتتون و عرض کنم به خدمتتون که فقط زمانی که میکروفون خدمتتون هست لطفاً صحبت بفرمایید. کوتاه تا حد ممکن و موجز سوالتون رو مطرح بکنیم که فرصت بیشتری به همه برسه. ببین چشم. سلام آقای اسماعیلون، سلام به همگی. من اینجا منو میبینید، میتونم بیام نزدیکتر. نمیتونم بگم خیلی خوشحالم که میدونم بهتون کاش توی شرایط دیگه به یه دلیل دیگه همو میدیدیم، ولی انشالله دفعه بعد که همو میبینیم جشن آزادی باشه، جشن دادخواهی باشه، با حال خوب همه لباس سفید بپوشیم و همو بغل بکنیم. خیلی ممنون که رنج سفر رو قبول کردیم. میدونیم که هواپیما، سفر و فرودگاه برای شما خوشایند نیست. ممنون که اومدیم و ممنونیم از تیمی که شما رو آوردن اینجا که فراتر از لایک کردن و کامنت گذاشتن و بتونیم رو در رو احساسمون رو به شما بگیم. این خیلی ارزشمنده. و آقای اسماعیلون مرسی که ساکت نبودید. من مطمئنم یه روزی با در تاریخمون میگیم یه روزی پیزا پارک بلند نشد از اون صندلی، جاشو نداد. و یه روزی ما میگیم قصه از یه پدر شروع شد، از یه عاشق شروع شد که ساکت نشد. مرسی که تاریخی رو ساختین و همونطور که محمد عزیز گفت دادخواهی رو وارد تاریخ ادبیات سیاسی و مبارزاتی ما رو کردیم. آقای اسماعیلون، از روز اول ما شاهد بودیم که شما یه کار حرفه‌ای کردین، جمع ساختین، کار تشکیلاتی کردین، لوگو ساختین. 752 دیگه نامبر نبود. وقتی ما میشیدیم 752 یه قصه پشتش بود. ممنون که کار دیکتاتور و اراذل و باشش رو سخت کردین و مرسی که این کار این گزینه رو واسه جمهوری اسلامی از رو میز برداشتین که بدونه اگه دفعه بعدی یه جایی خاص از سپر انسانی استفاده کنه، یه جای دیگه دنیا، یه حامد اسماعیلیون که یه دندون پزشک بود داشت زندگیشو میکرد پا میشه و یه پرچم میشه. مرسی کار دیکتاتور رو سخت کردین. و یه چیزی میخوام بگم توی پرانتز، میدونم در رابطه با این نیست، اما امیدوارم آقای اسماعیلیون هیچ وقت تو زندگیتون فکر نکنین که اون همکاری توی دانشگاه جورج تاون یه فیلیر بود. نبود.
به نظر من یه دستاورد بود که یه نقشه راه رو به ما نشون داد که ما انتظاراتمون رو تنظیم کنیم در مورد آدم‌ها که اگر با آینده ایران یا آینده دموکراتیک فکر می‌کنیم گزینه روی میزمون چی میتونه باشه و چی میتونه نباشه. لطفاً اونو فیلیر در نظر نگیره. اون به نفع آینده دموکراتیک ایران بود. All the best. مرسی. من قول میدم که آخرین خواهشم باشه. میدونم هممون حرف گفتنی خیلی داریم، من میفهمم دردتون. من خودم که اینجا نشستم اینا میخوام از نوتی که بهم دادم عدول کنم ولی بهم اجازه نمیدن. شما رو درک میکنم ولی از این فرصت استفاده بکنید. این سه عزیزی که اینجا تشریف دارن میدونن این بیجه ما هستن. پرسش هایی که میتونن به ما جواب بدن و باعث شنیده شدن از طرف اونها میشه رو در اولویت قرار بدید. ممنونم ازتون. سلام آقای اسماعیلیون، سلام بقیه عزیزان. من سحر قلیزاده هستم. من شاید یکی از معدود آدمایی هستم که اسمم رو همه جا میگم و منم خیلی بها دادم برای این انقلاب و قبل از اون. من کسی بودم که برای مرگ لیلا و همه عزیزان شما من با اسم خودم ایونت تشکیل دادم و توی یکی از مرکز اینجا عزیزان اومدن و یه سوگواری ما با هم دیگه کردیم. منم مثل شما ول نکن ترینم، ولی به خاطر بهاهایی که دادم، به خاطر اتفاقایی که برای من افتاد توی یک سال گذشته بعد از کشته شدن مهسا و همه مهساها، من یه جوری فلج شدم. منی که صدام از همه بلندتر بود، همه میگفتن سحر صداش به همه جا میرسه. من که جاهایی نمیتونستم حتی وارد جمعی که ایرانی‌ها داشتن بشم. من از شما اینو میخوام که به ماها بگین، به اونایی که مثل من صداشون بلند نبوده و من خواستم صداشون باشم و به اونایی که اصلا سیاسی نبودن ولی وارد این قسمت شدن، به اونا بگین چجوری میتونیم دست ما رو ول نکنیم و ما دست همدیگه رو ول نکنیم و کنار همدیگه بمونیم. و چون جمهوری اسلامی به شکل‌های مختلف ظاهر میشه، همه ما میدونیم جمهوری اسلامی به شکل فقط گشت ارشاد نیست. همه ما میدونیم گروه‌های دیگه‌ای به غیر از جمهوری اسلامی هستن که نمیخوان این انقلاب شکل بگیره و ما هممون اینو میدونیم. اینا رو چجوری میتونیم یه پلتفرم داشته باشیم هممون با هم دیگه که این پلتفرم نشون بده به اونایی که مثل سحر صداشون بلند نیست ولی با همه اینا فلج شدن، کنار همدیگه باشیم و به همدیگه قدرت بدیم. ممنونم ازتون. من ببینید واقعا نباید طعم ناامیدی داد. من از این تجربه میگم که سخت‌ترین تجربه زندگیم بوده، چون بخشش رو میگم باز در این فیلم دیدیم، ولی روزهایی بود که ما آرزو میکردیم فردایی نیاد. یعنی مثلا به عنوان مثال میگم، همینجا گفتیم 22 فوریه 2023 مثلا یکی از همون روزها بود که تیم اوکراینی اومدن، ما با امید و آرزو که تقریبا 2-3 هفته خواهند بود و این پرونده جنایی در اوکراین سر و شکل میگیره و 2 روز بعد روسیه تصمیمی که اجرایی کرد. برای روزی بود که ما با وزیر خارجه کانادا در 6 ماه بعد از فاجعه صحبت میکردیم و اولین کلماتی که ایشون به زبون آورد کلمات غرامت بود و وقتی که ما از اون جلسه اومدیم بیرون، ایشون آدم دیگه ای شده بود، برای اینکه دید که خانواده ها اصلا هر کسی که در این جلسه شرکت کرده به غرامت داره نمیگه، با یک در واقع هماهنگی که خانواده ها با هم داشتن. روزهایی بود که ما فکر میکردیم باید تیم حقوقی تشکیل بشه که توانایی رسیدگی به این پرونده رو داشته باشه و این کار جلو نمیرفت. رفتیم و این تیم داشت تشکیل میشد، وزیر خارجه کانادا برکنار شد و یک نفر دیگه جای ایشون اومد و ما مجبور شدیم دوباره کار رو از اول آغاز بکنیم. موارد از این دست من بسیاری میتونم برای شما مثال بزنم. این در شرایطی بود که کووید 19 در واقع تمام دنیا رو فرا گرفته بود. ما خانواده اصلا نمیتونستیم همدیگه رو ببینیم،
2 کلمه با هم حرف بزنیم. همه تو خونه ها محبوس شده بودیم و حتی سر مزارها هم نمیتونستیم بریم. شما در این شرایط ما سازماندهی کردیم. یک جمله معروفی وجود داره از یک فعال اروپایی که سالها پیش میگه سوگواری نکن، سازماندهی کن. الان وقت سازماندهی است. الان وقت روزی است که در واقع دوباره مردم ایران برخواهند خواست. شکی وجود نداره. وقتی آبان رخ داد همه میتونستن پیش بینی کنن که دوباره این اتفاق رخ میده و وقتی شما می‌بینید فواصل مدام کمتر شده و با رفتاری که جمهوری اسلامی داره میکنه، با شرایطی که برای مردم ما وجود آورده، اجتناب ناپذیر. شما شک نکنید و الان وقتی است که اتفاقا باید با امید و با انرژی در واقع دست به سازماندهی زد. وقتی میگم سازماندهی، خب این تجربه انجمن خانواده هاست، تجربه‌ای که خیلی از شما در 1.5 سال گذشته در شهرهای مختلف جهان از سر گذراندین همین بوده. الان گروه‌های بسیاری در شهرهای مختلف شکل گرفتن و ممکنه در فضای سیاسی ایران صدایی نداشته باشن، ولی تقریبا همه نزدیک به هم فکر میکنن. وقتی که مثلا در به عنوان مثال میخوام بگم در برلین مثلا نزدیک 100,000 نفر از ایرانیان با افکار مختلف میان و شرکت میکنن، این به نظر میرسه که جریان سومی وجود داره که به هر حال با احزاب کلاسیکی که وجود داره از هر طرف، من اشاره نمیخوام بکنم به اسمی، ولی در واقع جور دیگه ای فکر میکنه. جریان سومی که مادری که با کالسکه بچه‌ش میاد، جریان سومی که فرد مسنی که اعصاب دست داره میاد و این در واقع باید نمایندگان خودشون رو پیدا بکنن و نمایندگان خودشون رو در میان مردم در واقع گراسروتس پیدا خواهند کرد. الان در بسیاری از شهرها همین در 1.5 سال گذشته که این فعالیت انجام می‌شده در قالب گلوبال نتورک آف وومن لایف فریدم، در قالب بسیاری از فعالیت‌های گروهی نهادهای زیادی شکل گرفته. به نظر من این تمرین دموکراسی که ما در نهادسازی می‌کنیم برای آینده ایران بسیار مهمه. علاوه بر اینکه در کار ادوکسی که با دولت‌ها انجام میشه و نباید فراموش کرد، در این حال که می‌دونیم ممکن دولت‌ها به نفع ما کار نکنن ولی ما نباید اینو فراموش بکنیم، ولی این تمرین دموکراسی در نهادسازی به نوعی تضمین کننده دموکراسی در آینده ایران خواهد بود. من خواهش می‌کنم ناامید نشید برای اینکه این چیزی که جمهوری اسلامی از ما می‌خواد. با سلام خدمت آقای دکتر اسماعیلیون، سرکار خانم انیشت و محمد هاشمی عزیز. خیلی ممنونم بابت حضورتون و تشکر ویژه‌ام دارم از گروه ملبورن فور ایران. همه شما همکاریتون، کنار هم بودنتون برای ما مثل پیامبران انرژی، امید و اراده است. من میدونم که تمام سوالات ما یه دنیا حرف و احساسات پشتشه و ساعت‌ها هم ممکنه کم بیاد. خیلی کوتاهش میکنم. سوال من این سوال خیلی اختصاصی کوتاه در مورد خود فیلم. اون قسمتی که شما با یک شخصی از سپاه در تماسین که ادعا میکنه که یه سری اطلاعات داره. من میدونم که این بخش ممکنه یه حساسیت خاصی داشته باشه. اگر نمیشه به این سوال جواب داد کاملا صرف نظر کنید. اگر میشه به هر شکلی که براتون مقدوره، آیا کورسوی امیدی هست که از طریق جریان‌های اطلاعات بیشتری برای رسیدن به حقیقت به دست بیاریم، یا به این نتیجه رسیدیم که اون افرادی که با شما تماس گرفتن فقط هدفشون اخاذی بوده و متاسفانه نتونستیم هیچ کورسویی پیدا کنیم؟ خیلی ممنونم. خیلی ممنون. ببینید در سال‌هایی که گذشت افراد زیادی با ما تماس گرفتن. ما فقط 2 موردش رو در فیلم می‌بینید. افرادی بودن که به نظر میومد اطلاعاتی داشتن و افرادی که به نظر میومد که اطلاعات غلط میخواستن به ما بدن. یعنی سعی میکردن به نوعی با اطلاعات غلط دادن هم در واقع اعتبار انجمن خانواده ها رو زیر سوال ببرن. ما هیچ وقت این کار رو نکردیم، خیلی مراقب بودیم. من به سلمى جان اشاره کردم به در واقع گزارشی که ما منتشر کردیم. اگه یه وقت حوصله داشتین به وبسایت ps75tojustice.com سر بزنید،
برای اولین بار در تاریخ هوانوردی دنیا خانواده‌های قربانیان دست به نوشتن گزارش می‌زنن وقتی می‌بینن که کشورهای دیگه این کارو نمی‌کنن و یک تیم 24 نفره از خانواده‌ها، کارشناسان، حقوقدان‌ها رو گرد هم میارن و این پرونده، حالا یه ذره حاشیه رفتم، ولی همین گزارش که ما منتشر کردیم باعث شد که ما بتونیم با اعضای شورای ایکائو که سفرای کشورهای مختلف هستن در سازمان جهانی هوانوردی غیر نظامی دیدار بکنیم. مثلا درا رو باز کرد برای ما. تا قبل از این بود و خودشون تعجب کرده بودن. من یادم با یکی از این کشورهای مهم دنیا در سفیرشون صحبت کردم، من ورق به ورق گزارش خانواده‌ها رو خوندم و برام خیلی عجیب و جالبه که شما دست به چنین کاری زدید. کسایی که با ما تماس می‌گرفتن، ما کمیته فکت فایندینگ داشتیم و اینها رو چک می‌کردیم و سعی می‌کردیم که مطمئن بشیم درستن یا غلطن. با پلیس کانادا اینها رو در میون می‌گذاشتیم. متاسفانه پلیس فدرال همونطور که می‌بینید هیچ پرونده جنایی باز نکرد و به جایی نرسید. از این نظر ما خودمون تونستیم این اطلاعات رو ارزیابی کنیم. فردی که اینجا تماس می‌گیره بعد از مدتی نامه‌ای برای من فرستاد، مدتی کوتاه، و اگه دقت کنید اونجا میگه من صدای مداحی گذاشتم که کسی نشنوه. همه چیز اون نامه درست بود، یعنی سربرگش، نمیدونم ادبیاتش و همه چیز درست بود، ولی من بهش گفتم که این نامه تقلبیه و خیلی هم عصبانی شد. به جای تاریخ 18 دی ماه نوشته بود 18 آبان و 2 بار همین رو تکرار کرده بود. به هر حال مواردی از این دست می اومد و معلوم بود که اصلا این آدم از داخل سپاهه، ولی خب به چه هدفی داشت این کارو میکرد؟ میگفت پول، ولی در این حال ممکن بود که ما رو بخواد به فضایی که ضد اطلاعات جمهوری اسلامی آرزو داره برسونه. بعد از اون هم بوده کسانی بوده در خارج از کشور بودن، در کشورهای اطراف ایران بودند، ولی ما همچنان منتظریم که افرادی از درون خود سیستم بیان و حقیقت رو اعتراف بکنن. من میتونم اشاره بکنم که در دادگاهی هم که در داخل ایران شکل گرفت که متاسفانه خب این دادگاه غیر علنی بود، ولی خانواده هایی که رفتن و نهایتاً شکایتشون هم پس گرفتن و بیرون اومدن، در جریان اون دادگاه چیزهایی شنیدن که خب تکان دهنده است. حالا میتونم بگم بریم به گزارش آقای حسین باستانی در BBC در 4 سالگرد مراجعه بکنید، ولی مثلا در جایی صحبت میشه که خب این دستگاه تورنوان رو کی آورده در نزدیکی فرودگاه مستقر کرده، چه کسی دستور داده؟ اون سردار سیدون که عالی رتبه ترین در بین متهمین بود اونجا میگه که از مقامات بالاتر، و خانواده ها اصرار میکنند و با عصبانی ازش میپرسن چه مقام بالاتری، بعد میگه که ستاد مشترک نیروهای مسلح که باقری در واقع مسئولشه و میگن که او دستور داده و میگه نه بالاتر، و میگه چه کسی؟ میگه خب دفتر رهبر جمهوری اسلامی. ببینید یعنی این اطلاعات هست، منتها اینا همه به صورت شهادت خانواده ها مطرحه و ما امیدواریم که مکانیزم های بین‌المللی در دادگاه الهه اونها رو مجبور بکنه که خودشون بیان حقیقت رو بگن. بازم ببخشید سوال من پاسخ طولانی میدم. مثلا جعبه سیاه هواپیما خب همیشه سوال بوده که چه اتفاقی افتاد. 16 دقیقه از جعبه سیاه هیچ وقت منتشر نشد. یعنی از وقتی که هواپیما در فرودگاه بین‌المللی تهران جدا میشه از در واقع بدنه در واقع فرودگاه که بره رانوی و قولی پرواز بکنه، 16 دقیقه این طول میکشه و هیچ اطلاعاتی از اون منتشر نشده. ما هنوز دلیل تأخیر هواپیما رو، دلیل واقعی تأخیر هواپیما رو نمیدونیم و اینها سوالاتی است که جمهوری اسلامی باید بیاد و در واقع به اونها در دادگاه بین‌المللی الهه پاسخ بده. ممنون. بفرمایید. سلام، وقتتون بخیر. ممنون از وقت همتون. ممنون از ایران که برنامه یکی از فعال‌ترین گروه اپوزیسیون بوده تا امروز. من یه سوال دارم از خدمتتون. در واقع پرواز 752 چیزی که برای همه ما نشون داد این که چقدر همه ما مهاجر صرف نظر از اینکه کجا مهاجرت کردیم به هم وصل هستیم و اینکه همه ما تو اون پرواز در واقع سقوط کردیم و مردیم و دوباره زنده شدیم.
به همین دلیل وقتی که هر فراخوانی که انجمن پرواز برای تجمع داد در انقلاب هممون در واقع با گوش جان استقبال کردیم. یه مسئله که خیلی ذهن من درگیر کرده این که در مورد همبستگی ما به همین دلیل به انجمن پرواز و به خصوص به شما اعتماد کردیم و در واقع نماینده ما بودیم. از اینکه از همبستگی خارج شدیم یه علامت سوال خیلی بزرگ واسه ما در واقع ایجاد کرد، اینکه شما نماینده ما بودید و چرا خارج شدید. دومین سوال من اینه که اگر که وقتی هست لطف کنید در مورد لیست شدن IRGC توی کانادا به عنوان تروریست توضیح بدید. ما توی استرالیا خیلی داریم تلاش میکنیم که این اتفاق بیفته و خیلی زد و بند هست و میخوایم از موفقیت شما در واقع درس بگیریم. خیلی ممنون. سوال سخت پرسیدین ولی خب سعی کنم پاسخ بدم. ببینید در مورد من درس هایی که در مورد گروه همبستگی گرفتم رو به شما میگم. به نظر من ائتلاف بین افراد کار درستی نیست. اگر که نهایتاً بخواد اتفاقی بیفته باید نهادهای احزاب سیاسی و مدنی این کار رو بکنن، نمایندگانی بفرستن. افراد نظراتشون تغییر میکنه، افراد در واقع به نهادی پاسخگو نیستن، همه رو میگم فرق نمیکنه و در واقع این به نفع اون ائتلاف نخواهد بود و به نفع دموکراسی هم نخواهد بود. ما باید به نظرم گمشده های فضای سیاسی ایران رو پیدا بکنیم. همونطور که من بارها در مصاحبه هم گفتم ما نیاز به احزاب مدرن داریم. نمونه هاش رو شما در کشور خودتون در اینجا استرالیا شاهدین، من در کانادا مثلا ما ببینیم فرقی نمی‌کنه، ما حزب محافظه‌کار، حزب لیبرال، حزب دموکرات نوین در کشورهایی که داریم زندگی می‌کنیم ما نداریم این احزاب رو. خب خیلی از جوان‌ترها به خصوص در اروپا مثلا برخی از احزاب رو در واقع شروعش رو آغاز کردن ولی باید اینا شکل بگیره، اینا طول میکشه تا شکل بگیره. پروسه‌ای که با عجله درست بشه و در واقع به مکانیزم‌های اون فکر نشه نهایتاً شکست می‌خوره. من فکر می‌کنم که الان که فکر می‌کنم به گذشته، فکر می‌کنم که اولا افراد رو به جای افراد به نهادها فکر کنیم، به جای اینکه خیلی بر غرب متکی باشیم به مردم ایران فکر کنیم، به نهادهای داخل ایران فکر بکنیم، به کسانی که سندیکاها تشکل‌ها رو در ایران اداره می‌کنند و میتونن در واقع افراد رو همراه بکنن، هماهنگ بکنن برای اعتراضات، هر نوع اعتراضی به اونها فکر بکنیم. و در مورد سوال دومتون در مورد سپاه، دومین بار در 6 سال گذشته که سپاه رو در مجلس کانادا به عنوان گروه تروریستی میشناسن. دفعه پیش که این رأی‌گیری انجام شد حزب دموکرات نوین رأی منفی داد، حزب لیبرال و محافظه‌کار رأی مثبت دادن. این دفعه تمام احزاب این کارو کردن. با این حال هنوز الزام آور نیست. من امیدوارم این اتفاق بیفته. شنیده های ما حاکی است که این اتفاق در کانادا رخ خواهد داد. آقای نخست وزیر که در مراسم 4 سالگرد اومده بودن به دولت در واقع به خانواده ها قول دادن که به طور مسئولانه این کار رو بکنن. در واقع تمام کسانی که به صورت داوطلبانه با سپاه همکاری کردن تحت پیگرد قرار بگیرن، نه کسانی که به اجبار مجبور شدن این کار رو بکنن. این فکر می‌کنم سیاست دولت باشه. من هنوز واقعا جزئیاتش رو نمیدونم وکلای دولت کانادا در وزارت خارجه یا در وزارت امنیت عمومی چه خواهند کرد، ولی ما انتظار داریم که قبل از سالگرد 5 این اتفاق بیفته. اگر نیفته خب به هر حال سوال‌های خانواده‌ها از دولت شدت خواهد گرفت. من فکر نمی‌کنم دولت بخواد به اون طرف بره. امیدوارم که این کار رو به درستی اجرا بکنن. اما در کشورهای دیگه به هر حال می‌دونید که در سیاست خارجی تمام این کشورها به نوعی به همدیگه متصلن، کشورهای دموکراتیک. ما این رو مثلا
همین پرونده پرواز PS 752 شاید در روزهایی بوده که این پرونده باید جلو میرفته ولی گروگان‌هایی از کشورهای مختلف در ایران بودن که باید جونشون رو نجات میدادن. شاید این پرونده باید میرفته جلو ولی به خاطر پرونده اتمی در واقع توقف‌های صورت گرفته. دولت‌ها و سیاستمداران ممکنه نهایتاً به خواسته ما عمل نکنند ولی ما باید این خواسته رو تکرار بکنیم. امیدوارم در کانادا اتفاق بیفته تا این بتونه یه دومینویی بشه که در کشورهای دیگه هم سپاه در لیست گروه‌های تروریستی بگذاره. خدمت سلام عرض میکنم آقای اسماعیلیان، آقای ندی. عرض میشه من جنبش دادخواهی رو که الان جریان هواپیما، انجمن هواپیمایی دنبال میکنه، جنبش دادخواهی الان توی بسیار وسیعه به خاطر خب طبیعتاً ظلم و ستمیه که جمهوری اسلامی هر لحظه و هر روز داره اعمال میکنه در همه جای ایران و این جنبشی شده عجین شده با جنبش انقلاب زن، زندگی و آزادی و این دوتا هم جنبش عدالت‌خواهی، دادخواهی و جنبش مردم ایران برای حقوق خودشون، برای انقلاب خودشون نمیشه از هم جداش کرد. شما این طبیعتاً تو این پروسه انقلاب افت و خیزهای وجود داره، بعضی وقتا میاد پایین، بعضی وقتا اوج میگیره، ولی جامعه ایران ما میدونیم آتش زیر خاکستره و این انقلاب روزی اتفاق خواهد افتاد. شما ادامه این جنبش با توجه به اعدام‌های زیادی که داره میشه، افت و خیزهایی که داره میشه، ادامه جنبش یا در واقع انقلاب زندگی و آزادی شما چطور می‌بینید؟ من فکر میکنم که ببینید چیزی که در ایران اتفاق افتاده، من نه تنها یک ناظر، من کسی که فعال بوده و خب همیشه اخبار ایران رو من از وقتی یادم میاد دنبال میکردم، یعنی نمیدونم برگردم به 15-16 سالگی که و تو روزنامه‌های ایران مرتب میخوندم و سال 96 البته اون رو دیگه نخوندم روزنامه‌ای که در ایران منتشر میشد، برای اینکه فکر کردم هیچ صدایی از مردم، از کسایی که دیمای 96 در خیابان بودن شنیده نمیشد در حتی رسانه‌های غیر رسمی که در ایران منتشر میشد. ولی چیزی که ما در انقلاب زن، زندگی آزادی دیدیم منحصر به فرد بوده. به نظر من مترقی ترین انقلابی بوده که در ایران داره رخ میده. وقتی میگیم انقلاب، این با براندازی حتی یه ذره فرق داره، این یه ذره با اثر رژیم چنج که میگن فرق داره، چون اونها این رو به ذهن متبادر میکنه که در واقع یک عده‌ای میخواهن برن و یک عده‌ای میخواهن بیاین. وقتی ما از انقلاب داریم حرف میزنیم، از زیرو کردن داریم حرف میزنیم، علیه تمام این نرم‌های اجتماعی و مذهبی حرف میزنیم که در واقع به خصوص نسل جوان ایران رو به بند کشیده، علیه فقر و بی‌عدالتی داریم حرف میزنیم، در مورد عدالت اجتماعی داریم حرف میزنیم، در مورد عدالت محیط زیستی داریم حرف میزنیم، در مورد همزیستی مسالمت آمیز با دنیا حرف میزنیم. همه این چیزا اینا نشانه‌هاییه که به نظر من در این انقلاب واضح بود. در تمام ویدیوهایی که منتشر میشد، خبرهایی که میومد، هنوز ما داریم میبینیم مقاومت شجاعانه و جسورانه که زنان ایران در خیابان‌های تهران و تمام ایران دارن در مقابل نیروهای سرکوب نشون میدن. یک چیز بزرگی تغییر کرده در ایران. برای خیلی از ما که در سالهای گذشته برخی دهه‌هاست از ایران در واقع مهاجرت کردیم، این تصاویر و این شجاعت قابل باور نیست حتی که چطور ممکنه. این ممکنه برخی بگن که جنبش شکست خورده، من باور ندارم. جنبش سرکوب شده ولی شکست نخورده و برمیگرده، شکی وجود نداره، منتها به شکل دیگری ممکنه برگرده. و چیزی که من بهش فکر میکنم اینه که پیش از اینکه ما منتظر برگشتن جنبش باشیم، به قول حالا فرنگی ها مثلا ریاکتیو عمل بکنیم یا واکنشی عمل کنیم، تلاش کنیم که پرواکتیو باشیم، یعنی ما باشیم که بتونیم در واقع
کمک بکنیم که شرایط تغییر بکنیم بدون اینکه ادعای رهبری داشته باشیم، بدون اینکه بگیم ما میدونیم که چه کار درست مردم ایران انجام بدیم، بدون اینکه ما نسخه بنویسیم برای مردم، ببینیم چطور میتونیم جامعه مدنی ایران رو تقویت بکنیم، ببینیم چطور میتونیم صدای نهادها و تشکل‌ها در ایران رو تقویت بکنیم، کسانی که میتونن مردم رو به خیابان‌ها بیارن و این لازمه اینه که اعتماد متقابل ایجاد بشه. متاسفانه با وجود اینکه ما فعالین بسیار زیادی در خارج از کشور داریم، سالها بسیارشون هزینه دادن، همین رو من میفهمم، ولی تلاش برای تصاحب انقلاب ایران کار درستی نیست. تلاش برای کاری که تک تک فعالین در داخل ایران انجام میدن، تصاحبش، کسانی که جونشون از دست میدن، هر گروهی رو میگم که در واقع کسانی که جونشون از دست میدن، کسانی که به زندان برن، ما در واقع در خارج از کشور بگیم به گروه ما متعلق بود، این صدمه میزنه به اتفاقی داره در داخل ایران میفته. ما در عوض میتونیم چیکار کنیم؟ میتونیم به اون صدایی که میاد رو تقویت بکنیم، پشتیبانی بکنیم، ببینیم که چه کارهایی نیازه که انجام بدیم. حالا من امیدوارم در روزهای آینده در واقع بیشتر در این مورد حرف بزنم. باید برنامه‌هایی تعریف بشه که افرادی که و گروه‌هایی که پروگرسیو فکر می‌کنن، شبیه نزدیک به هم فکر می‌کنن، بتونن بر سرش همکاری بکنن که این در راستای تقویت جامعه مدنی در داخل ایران باشه. مرسی. از این خبراتی برای من احتمال داره که در روزهای آینده متن رو منتشر کنم و ببینم که واکنش جامعه چه خواهد. منتظریم. حرف زیاد داریم، سوالم زیاد داریم، ولی وقت از دلخواه ما خیلی سریع‌تر داره پرواز میکنه. اینه که من متاسفانه مجبورم که پنل گفتگو رو اینجا ببندم که بتونم فرصت خصوصی تری رو بعد از برنامه براتون حفظ کنم. بهتون قول میدم که بهتر باشه اینجا. بذارین که خواهش کنم که یه توضیح هم جناب اسماعیلیون بدن راجع به این 3 کتابی که رونمایی کردیم. من دیدم در طول سفری که داشتیم در دو دانشگاه حضور برام رسوندیم و راجع به کتاباتون هم دوست دارم که صحبت بشید. ممنونم. وقت داریم؟ یه خورده وقتمون کوتاه، اگه چند دقیقه 2 دقیقه باشه. من در مورد 3 کتاب انجمن خانواده‌ها هست، کتاب انتشار پیرا هم هست. من در مورد کتاب خانواده‌ها صحبت بکنم. ببینید این در جمله کارهایی که در انجمن خانواده‌ها انجام میشه در واقع ثبت وقایعی است که بر خانواده‌ها گذشته. این 3 کتاب 2 تاش هست کتاب‌های نباید نوشته میشد. اینها حاصل تجربیات میشه گفت کارگاهی بسیار از خانواده‌های بازمانده است. بسیارشون در ایران هستن. تقریباً 40 نفر از بازماندگان در این 3 کتاب روایت‌های خودشون رو نوشتن پیش از سرنگون کردن پرواز، روزی که خبر رو میشنوم، بعد از اون چه اتفاقی بود. خب خیلی داستانا واقعا تکان دهنده است. من نمیخوام هیچ کدوم رو تعریف بکنم اینجا، ولی شما این داستان‌ها رو تکان دهنده خواهید یافت. هیچ داستان ضعیفی در این کتاب‌ها وجود نداره. سعی شده که حالا هم من هم امیرحسین یزدانبود از نویسندگان معاصر ما تلاش کردیم که کمک کنیم که این داستان‌ها به شکل حرفه‌ای نوشته بشه، ویراستاری بشه و منتشر بشه. کتاب سومی که از صبح در آغوش آسمان، یک روز در تابستان 2 سال پیش خانواده‌های پرواز تصمیم میگیرن به محل زمین خوردن هواپیما برن و در اونجا درخت افرایی بکارند. این کتاب روایت بسیاری از اعضای خانواده از اون روزه، کسانی که رفتن و اونجا به قول خودشون با دست‌های خودشون رو خاک رو کردن و درخت رو کاشتن، با وجود تمام مامورای اطلاعاتی و در واقع پلیسی که فرستادن، پلیس ضد شورش حتی فرستادن، و روایت کسانی که در اونجا نبودند، کسانی که در تورنتو بودن، در مونتریال بودن، در شهرهای مختلف جهان، حتی شهرهای مختلف ایران بودن و اون روز در واقع دنبال می‌کردن. این صبح در آغوش آسمان هم روایت اون روزه. این کتاب‌ها در واقع پروژه‌ها در انجمن همچنان ادامه داره. در عنوان آخرین نکته بگم، در مورد یک پرواز مالزیایی دیگر رو شما به یاد میارین که ناپدید شد. 10 سال ازش میگذره، تقریبا 10 سال 1-2 ماه. من این دفعه
گوش میدادم تو اخبار نگاه میکردم بیش از 100 کتاب منتشر شده در مورد اون پرواز، چه روایت ها، چه در واقع تحقیقات. الان در مورد پرواز پیرس 752 من فکر می‌کنم بیش از 10 کتاب چه خانواده ها منتشر کردن، چه در واقع انجمن خانواده ها این کار کرده. و هر حال ما باید این تاریخ رو ثبت بکنیم، نه تنها برای امروز بلکه بیش از اون برای آیندگان که بر خانواده های قربانیان چه رفت و در روز 18 دیوان چه اتفاقی افتاد. و خود این کتاب اینجا حضور داره، بیرون روی میز هستش، آینه رونماییش هست. از برنامه در خدمتتون. خیلی سریع بیام خدمت شما خانم مجزا. هر نکته دوست دارید سلام جایزه کنم در خدمتتون. من فقط یک نکته می‌خواستم میاد سنجا اسمش درست میگم در ادامه سوالی که شما کردیم که ما چه کاری میتونیم بکنیم، من فکر می‌کنم شاید با اینکه از راحت‌ترین قدم‌هایی که بتونیم هر کدوم از ما در شهرهای خودمون برداریم حمایت از گروه‌هایی هستن که احتمالاً خود شما هم شاید جزو همین گروه باشین، نمیدونم، ولی فکر می‌کنم واقعاً قدم راحتی که میتونیم از هر نظر، از حضور در برنامه‌هاشون، حمایت‌های مالی، حمایت‌های نیروی انسانی، هر طوری که بتونیم حتی همون گروه‌هامون رو تقویت کنیم، فکر کنم خودش یک قدم خیلی موثر باشه. مرسی بازم، مرسی از همگی از وقتی که گذاشتیم. ممنونم از شما. محمد هاشمی عزیز، دوست، برادر و همخطای خودمون هستید. مرسی. من یه نکته آخر فقط اضافه کنم که یه تشکر از این دو تا عزیز بکنم که ما وقتی تصمیم گرفتیم شاید برای سالگرد بچه‌های مجید سعید و سال مراسم بگیریم، خب من تو ذهنم یه سری خانواده دادخواه بیان که واقعا لطف کردن، از مسافت خیلی دور اومدن همراه سوران عزیز از خانواده آبان و حضورشون کنار واقعا قوت قلب بود. یه بار از شما تشکر میکنم و حالا توضیحی که حالا این برنامه اکرانیکی در کنار برنامه حالا سالگرد بچه‌ها شد، قصد این بود که حالا از حضور از عزیزان استفاده بشه و این حالا این تذکر درستی ما تو سیدنی گرفتیم که خب این پنل دادخواهی شاید جای خیلی از عزیزان اینجا خالیه. من خودم شاید خیلی نباید جزوی عزیزان باشم، از دهه 60 هستن و قرار نیست حالا یعنی تو ذهنم نبود که حتی پنل دادخواهی با حضور همه باشه، با هم باید عزیزای دیگه هم اینجا بودن. بیشتر میخواستیم که صحبت عزیزان رو بشنویم و دادخواهی که همه در موردش جاهای مختلف میشنویم و یک هم با جزئیات بیشتر شاید بهش نگاه کنیم تا اهمیتش برامون مشخص تر بشه. مرسی، ممنون از همتون. دوستان، سروران عزیزان، این رویداد توسط آذران هماهنگ و به همت بچه‌های ملبورن و ایران انجام پذیرفت. سپاس فراوان از انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز، مخصوصاً سلو جان و همه جان تشریف آوردن. این از باب همدلی است که باعث می‌کنه شما صدا بکنید. همچنین سپاس از انجمن آبان و دادخواهان ایران، مخصوصاً سوران که در سیدنی همراهیمون کرد و جاش اینجا در ملبورن پیشمون خالیه. سپاس از همه گروه‌هایی که بدون پشتیبانی و همکاری با اونها این مهم امروز انجام پذیرفتنی نبود در ملبورن. امنستی ایران نتورک، وومن لایف فریدام ملبورن و همچنین مجموعه سینما نووا. و در آخر خانم‌ها، آقایان، سپاس از شما. با شعری از شفیع کدکنی خدمتتون بدرود میگم و تریبون رو میسپارم به بچه‌های خوب وومن لایف فریدام ملبورن که گویا یک هدیه‌ای رو میخوان تقدیم بکنن. از من بدرود باشه با شعری از شفیع کدکنی که تاریخ وطن چیست اگر ها و مگر، خون میشود از خواندن آن جان و جگر، کوروش برخیز و پیش چشمت بنگر، هنگامه رستم و تواریخ نگر. متشکرم از همه.